تا مدت‌ها ریاضیدانان فکر می‌کردن که هر جمله درست ریاضی رو بالاخره یه روزی میتونن ثابت کنن که درسته، تا اینکه گودل اومد و همه چی رو به هم ریخت. سلام به همگی، من سبام، خوش اومدین به کانال یوتیوب من. اگر تازه با کانال من آشنا شدین بدونین که من هر هفته ویدیوهایی که یه ربطی به ریاضیات داره میذارم، پس حتما یه نگاهی به ویدیوهای قبلی من بندازین اگر ریاضی دوست هستین، و اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنین، چون به دیده شدن این ویدیو کمک میکنین و این بزرگترین حمایت شما از کانال منه. به این جمله توجه کنید. این جمله دروغ است. به نظرتون این جمله درسته؟ اگه جوابتون آره است، این یعنی این که این جمله دروغه. و اگر جوابتون نه، پس جمله درسته. این جمله یک پارادوکس غیر قابل حل ایجاد میکنه. پس اگه نه درست باشه و نه نادرست، پس چیه؟ ممکنه این سوال یک مسئله ابلهانه به نظرتون برسه. ولی در اوایل قرن 20 این سوال منجر به کشفی شد که کورت گودل، یک منطقدان اتریشی، انجام داد و ریاضیات رو برای همیشه تغییر داد. کشف گودل درباره محدودیت‌های اثبات‌های ریاضی بود. یک اثبات یک استدلال منطقیه که نشون میده چرا یک جمله در مورد اعداد درسته. این اثبات‌ها با یک سری اصول انجام میگیرن که اصل در واقع جملاتی هستند که توی ریاضیات بدون اثبات درست در نظر گرفته میشن و معروف ترینشون اصول اقلیدوسیه. هر سیستمی که در ریاضیات بنا شده از پیچیده ترین اثبات ها تا حساب ابتدایی ساده از اصل ساخته شده. اگر یک جمله در مورد اعداد درست باشه، ریاضیدانان باید بتونن اونو اثبات کنن، وگرنه براشون ارزشی نداره. از زمان یونان باستان ریاضیدانان از این سیستم برای اثبات یا رد ادعاهای ریاضی با اطمینان کامل استفاده میکردن، تا اینکه گودل اومد و پارادوکس های منطقی ایجاد کرد. ریاضیدانان برجسته اون زمان تلاش میکردن که اثبات کنن توی اثبات های ریاضی هیچ نقصی وجود نداره. اما گودل از این موضوع مطمئن نبود. حتی مطمئن نبود که ریاضیات ابزار مناسبی برای بررسی این مسئله باشه. کلمات میتونن به راحتی به خودشون اشاره کنن و جملاتی بسازن که فضای اونها رو پارادوکسی کنه. مثلا همین جمله‌ای که این جمله دروغه است یک پارادوکسه. اما اعداد معمولا در مورد خودشون حرف نمیزنن و به خودشون اشاره نمیکنن. مثلا اینکه 2 یک عدد زوج است یه واقعیت و پارادوکسی وجود نداره. پس گودل ابتدا اومد جملات و معادلات ریاضی رو به کد تبدیل کرد. این روش کدگذاری یا شماره گذاری یعنی اینکه معادلات پیچیده و یا حتی ساده ریاضی رو با اعداد بیان کرد. جملات ریاضی که با اعداد کد شدن یک جمله خودمختار ایجاد می‌کردن که میتونستن به خودشون هم اشاره کنن. گودل با این روش تونست جمله این جمله قابل اثبات نیست رو به صورت یک معادله ریاضی بنویسه و اولین جمله خودمختار ریاضی رو ایجاد کنه. این جمله در سیستم ریاضی قابل اثبات نیست، در حالی که جملات ریاضی که تا اون موقع میشناختن درست و قابل اثبات بودن. پس سوال اینجاست، این جمله درسته یا غلطه؟ گودل اثبات کرد که این جمله نه اثبات میشه و نه رد میشه، بنابراین درستی اون در داخل سیستم ریاضی مشخص نیست. ولی اگر از خارج سیستم ریاضی بهش نگاه کنیم میگیم که این جمله درسته، چون اگه نادرست باشه یعنی جمله قابل اثباته که با حرفی که جمله در مورد خودش زده تناقض داره. پس باید بپذیریم که جمله درسته ولی نمیتونیم اثباتش کنیم. و نتیجه حیرت انگیزه، این که ما یک معادله درست ریاضی داریم که ادعا میکنه نمیتونیم اونو اثبات کنیم. این کشف معروفه به قضایای ناتمامیت گودل که یک کلاس کاملا جدید از جملات ریاضی رو بیان میکنه. قضایای ناتمامیت گودل 2 تا قضیه مهم در منطق ریاضی هستند که نشون میدن هیچ سیستم ریاضیاتی سازگار و کامل وجود نداره که بشه همه حقایق ریاضی رو ثابت کرد. سیستم ریاضیاتی سازگار یعنی یک سیستم از قواعد، مفاهیم و روش‌های استنتاج برای ساخت و اثبات نظریه‌ها و قضایای ریاضی.
قضایای ناتمامیت باور ریاضیدانان که فکر می‌کردند با استفاده از اصول منطقی همه حقایق ریاضی رو میشه با اطمینان ثابت کرد رو به چالش کشید و تأثیر عمیقی بر ریاضیات، فلسفه، علوم کامپیوتر و حتی هوش مصنوعی داشت. و ریاضیدانانی که رویای اینو داشتن که هر ادعای ریاضی رو یک روز میشه ثابت کرد یا رد کرد و شکست داد. در حالی که بیشتر ریاضیدانان اون زمان این واقعیت جدید رو پذیرفتن، یه سری از اونا سعی می‌کردن انکارش کنن. اما وقتی مسائل کلاسیک بیشتری ثابت شد که درسته ولی غیر قابل اثباته، اونا هم نگران شدن که یک عمر اشتباه فکر می‌کردن. با این حال قضیه ناتمامیت گودل به همون اندازه که درها رو بست باز کرد. آگاهی از جملات درست و غیر قابل اثبات الهام بخش نوآوری‌های کلیدی در کامپیوترهای اولیه شد. حتی امروز کار یه سری ریاضیدانان اینه که جملات درست و غیر قابل اثبات رو شناسایی و معرفی کنن. پس گودل با اثبات قضایای ناتمامیت خود نشون داد که ریاضیات یک علم کامل و قطعی نیست و همیشه حقایق ریاضی غیر قابل اثبات هم وجود داره. این امر ممکنه باعث ناامیدی و سردرگمی بعضی از ریاضیدانان بشه، ولی از اون طرف باعث انگیزه و کنجکاوی یک سری دیگه از ریاضیدانان شد که به دنبال کشف و بررسی حقایق ریاضی جدید و ناشناخته بشن. پس باید از گودل به خاطر این دریچه جدیدی که توی ریاضیات باز کرد تشکر کرد. مرسی که تا اینجا همراه من بودین. یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو هم یه لایک بکنین. مرسی.